اومدیم ولاگ کاخ سعدآباد. به اومدیم اینجا رو بگیریم و امیدوارم که لذت ببریم و بریم که بریم ویدیو. لیتس گو. من و دمیتو شروع کردیم و رفتیم اولین موزه به اسم سلاح دربار. بچا اینجا که الان ما رفتیم برای برادر ناتنی رضا شاه بوده. بعد اینجا خونش تا اینجا دفتر کارش بوده. بعد از اون اونجا آمدیم بیرون و از بغل موزه پوشاک سلطنتی و موزه ظروف سلطنتی رد شدیم و رفتیم که بریم به سمت موزه آشپزخونه سلطنتی. وقتی که اونجا تمام شد رفتیم به سمت موزه اتومبیل‌های سلطنتی.